کسی اومد پیش معاویه از اصحاب امیرالمومنین صلوات الله علیه بود. معاویه بهش گفت قرآن بلدی؟ گفت بله. گفت بخون. خون بسم الله الرحمن الرحیم جلو معاویه. اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يخرجون من دین الله افواجا. معاویه گفت یخرجون نیست، یدخلونه. اون با معاویه گفت مال زمان پیغمبره، نه زمان تو. زمان تو یخرجون من دین الله. راست بود. زمان معاویه کی طوعا و رغبتا اومد اسلام آورد؟ زمان پیغمبر بود. ورأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا. زمان امیرالمومنین بود. بله زمان معاویه و بقیه بنی امیه و بنی عباس اینا با زور، با کشتن، با آتش زدن، اسمش هم گذاشتن فتوحات اسلامی. فتوحات کفره، اسلوب کفره که با زور برن کسی رو مسلمون کنن، یعنی مجبورش کنن.